با سلام و درود گرم به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم و با یه سنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشین. همونجوری که میدونین در طی ماه خرداد ماه هستیم و با کارزار 10,000 قدم در روز که عزیزان زیادی در ایران و سایر کشورها روزی 10,000 قدم در هر جایی به هر اندازه‌ای که میتونن در یک یا چند نوبت انجام میدن و واقعا امسال خیلی تعداد شرکت کنندگان بیشتر بوده. در این برنامه به یکی از بیماری های دیگه میپردازیم به عنوان تورم و سولینگ پاها و انکل. ورم کردن پاها و معمولا مچ پا و انگشتان پا، معمولا از زانو به پایین، در بین خیلی از افراد مسن مشکل بزرگی هست و بسیار شایع هست. در خیلی از موارد ورم پا به متخصصین دیگه نیاز هست، شما بایستی اونها را ببینید، ولی بنده یک خلاصه از دلایل و چگونگی ورم پا را براتون میگم و در نهایت هم نحوه مدیریت اون توسط خود شماها را نشون میدم که بنابر تجربه من بیمار در طی 30 سال تجربه کاریم اومدم با ورم خیلی شدید که در طی چند جلسه ورم پاشون یا کامل از بین رفته و یا به مقدار خیلی زیادی کاهش پیدا کرده. پس با 4 تا تکنیک و نکته خیلی مهم شما میتونید ورم پاتون رو به خوبی مدیریت بکنید. خب برای ورم پا باز هم درمانش و هم پیشگیریش پیاده روی باز معجزه میکنه که واقعا باز هم اینجا از شما میخوام در این کارزار، در این ماهی که همه هموطنان زیادی در طی این ماه دارن پیاده روی میکنن روزی 10,000 قدم، شما هم مشارکت بکنید. کسانی ورم دارن بایستی حتما اینو یه جورایی مدیریت بکنن و اگه درمان نشد، بهبودی پیدا نکردین، حتما به همکاران فیزیوتراپیست یا همکاران پزشک دیگه مراجعه بکنید که بتونید در اسرع وقت اونو به خوبی تحت کنترل داشته باشید. در یه سری شرایطی اگه ورم پا همراه با یه سری علائم و سیمتوم ها و ناراحتی های دیگه بود، شما بایستی در اسرع وقت با حالت امرجنسی به پزشک مراجعه بکنید که اینها اگه دردی در سینه داشتید به حساب یا حالت فشار و کوفتگی و ناراحتی شدید در قفسه سینه داشتید، یا اگه تنفستون مشکل پیدا کرده بود یا به نفس میافتید و یا اگه سرگیجه‌ای داشتید و یا اگه حالت گیج مانندی به شما دست داده و تب و غیره داشتید، در این شرایط بایستی اگه ورم پا هم داشتید در کنار این چند علائم بایستی حتما به پزشکتون مراجعه بکنید که اینها هر کدوم به یک سری از ناراحتی ها و بیماری های سایر دستگاه ها مربوط میشه که همکاران پزشک بتونن اونو درمان بکنن. خب یکی از دلایل ورم پا ناراحتی های قلبی هست که همین علائمی هم که اشاره کردم چند تاشون به ناراحتی قلبی برمیگرده که این ورم پا وقتی که قلب نتونه با خوبی کار بکنه، چرا که میدونیم قلب خون رو پامپ میکنه به تمام بدن و به خاطر یک سری فعالیت های مایچه و دریچه های مخصوصی که در پا داریم خون برمیگرده و اگه کارایی قلب پایین باشه در واقع پاها متورم میشن که همون اوده ما میگن و میتونه مشکلات زیادی براتون داشته باشه که بایستی حتما به دکتر متخصص قلب مراجعه بکنید. در اینجا در مقالات زیادم اشاره شده که نحوه زندگی سالم، همچنین فعالیت‌های فیزیکی، درمان‌های دارویی مثل بتا بلاکرز و همچنین جراحی‌های مختلف مثل کوروناری آرتری بایپاس و همچنین سایر مسائل پزشکی که برای درمان قلب همکاران پزشک توصیه میکنن و انجام میدن، باعث از بین رفتن ورم در پاها میشه. یکی از مشکلات دیگه‌ای که باعث ورم در پاها میشه ناراحتی ها و کمکاری
جگر هست، لیور دیزیز میگن، که باز میتونه مشکلات زیادی به خاطر اینکه جگر یک پروتئین به اسم آلبومین ترشح میکنه که باعث میشه خون از رگها خارج نشه در واقع، و وقتی این پروتئین کمتر ترشح بشه در جگر باعث بیماری هایی برای بدن میشه، من جمله تورم و اودما در ارزم بزرگتون پاها که اونا همکاران پزشک میتونن انجام بدن درمانشو. یکی از مشکلات دیگه که باعث تورم و ورم در پاها میشه فیلیر کیدنی هست یا ناراحتی های کلیه ها، که باز میدونیم خب کلیه آب بدن رو تنظیم میکنه و مواد زائد رو تصفیه میکنه، و اگه ناراحتی هایی در کلیه ها داشته باشیم بازم باعث ورم شدن دستا و پاها میتونه بشه، حالت پاف کردن چشما و اینا میتونه ایجاد بشه و دستشویی رفتن زیاد مخصوصا در شب، فشار خون شما میتونه بالا بره. و یکی از علائم دیگه در واقع ناراحتی کلیه ها پیدا شدن پروتئین در ادرار هست که اگه یک از این علائم داشتیم به متخصصین کلیه مراجعه بکنید. یکی از مسائل دیگه‌ای که باعث ورم و تورم پاها میشه آسیب‌های ورزشی هستن یا آسیب‌های غیر ورزشی در پا و انگشتان پا، کف پا، مچ پا، تاندون آکیلیس. خب همه ماها پامون پیش میخوره یا میافتیم. هر آسیبی که به پاها وارد بشه مخصوصا به دو بافت غضروف و لیگامنت و تاندون، چون مخصوصا غضروف خاصیت داره که آب و جذب و دفع میکنه، اگه پارگی ایجاد بشه باعث ورم شدن پا میشه، یا وقتی که پامون پیش میخوره و پارگی در موی رگ ها و لیگامنت ها و غیره ایجاد میشه هم همه دیدیم پا ورم میکنه، که مثل انکل اسپرین برو شکستگی پاها، همونش که اشاره کردم تاندون آکیلیس و همچنین پیچش زانو و یا پارگی ACL یک لیگامنت ضربدری زانو هم اینا هم باعث تورم زیاد میشن در بافتا، که روش های درمانی اونم یه چیز هست میگم پرایس، یعنی استراحت، یخ گذاشتن و کمپرشن یا منقبض کردن، فشار آوردن و همچنین الیویشن، پا را بالا گذاشتن. اینها روش های کلی برای سایر ورم ها هم میتونه باشه که میتونید استفاده بکنید. یکی از بافت‌های دیگه‌ای که باعث تورم پا میشه بورسایتیس است. بورسا یک کیسه کوچک آبه که در بین استخوان تاندون قرار داره و اگه اونا در قسمتی از پا پاره بشن باز تورم ایجاد میکنه که همراه با درد و میتونید اونو با مراجعه به همکاران فیزیوتراپیست درمان بکنید. یا سلولیتیس یک در واقع ناراحتی پوستی هست که باعث تورم میشه و همچنین کرونیک وینوس اینسفیشینسی، یعنی در واقع سیارگ های ما به خوبی کار نکنن، اون بازگشت خون به بالا را سیارگ ها انجام میدن و اگه خوب انجام نشه اونم میتونه باعث تورم در پاها بشه که همراه با معمولا درد و خستگی هست. پس اگه ناراحتی های رگ و موی رگی دارید حتما به پزشکتون مراجعه بکنید که بتونید در اسرع وقت اونها را با آنتی بیوتیک و سایر مسائل بهتر بکنه. یکی از مشکلات دیگه‌ای که تورم پاها خیلی زیاد هست دیابت هست یا بیماری قند خون که باز باعث تورم زیاد در پاها میشه و برای اون هم معمولا یک سری جوراب های کمپرشن ساکس هست که میتونید بپوشید، یک سری نکاتی مثل بالا نگه داشتن پا یا الیویشن و از همه مهمتر کاهش وزن دوستان که باز به پیاده‌روی برمیگرده که میتونه و مسائل زیادی دیگه که میتونید با دکترتون مشورت کنید. گاوت یا در واقع
یک نوع بیماری دیگه که در ارزم بزرگتون لیگامنت ها و مفاصل پاها وجود میاد، میتونه ورم ایجاد بکنه که اونم باز بایستی با دکتر و همچنین فیزیوتراپیست رو مشورت بکنید. یکی از دلایل دیگه میتونه اینفکشن یا هر چرک کردن یک بافتی در بدن باشه که باعث تورم میشه، مثل همون سلیتوس که اشاره کردم بهش. و نکته دیگه ای که حائز اهمیت لیمف اودیما هست که خب میدونیم در کنار دستگاه گردش خون ما یک دستگاه دیگه داریم به اسم لیمفاتیک سیستم که کار این دستگاه لیمفاتیک اینه که مواد زائد بدن رو در بافت‌های میان بافتی جمع میکنه و میاره از طریق یه سری غدتی که در نهایت به کلیه و غیر وصل میشه، بدنش ما رو تصفیه میکنه. و وقتی که این سیستم هم دچار بیماری بشه، باز شما شاهد تورم در پاهاتون میشید. ماساژ های خاصی هست که برای بیماری های دستگاه لیمفاتیک خیلی مؤثره، لیمف درنیج میگن که همکار فیزیوتراپیست هم خیلی اونو بلدن. با سری تکنیکا این اودما رو میاریم بالا از پاها. و در نهایت بلاد کلات یکی از مشکلاتی هست که باعث تورم در پاها میشه. خب میدونیم که بلاد کلات یه چیز خطرناکی هست، حتما باید با دکترتون مشورت بکنید. در واقع دیپ وین ترومبوزیس DVT یا وقتی که در یک جاهایی از دستگاه گردش خون معمولا هم در پاها میتونه با وجود بیاد که بعد این کلات ها میتونن به سایر قسمت بدن، حتی میتونن به شش ها برسن و حتما بایستی با دکتر مشورت بکنید که علائم این هم باز تورم پا خیلی وقتا میتونه در هر دو پا باشه یا در یک پا باشه. درد کوفتگی در پا، گرم بودن اون ناحیه و قرمز شدن اون قسمت از پوست شما میتونه نشون دهنده این باشه. و همچنین رنگ عوض میشه، تغییر رنگ، و همچنین تب خواهید داشت. و بلاد کلات میتونه برای بعضی افراد ریسک خیلی بالایی داشته باشه، مخصوصا برای خانم‌های حامله و همچنین کسانی که وزن بالایی دارن و همچنین در افراد خیلی مسن. یک سری داروهای هورمونی یا استروژن و مثل استروژن و همچنین نون استروید اینفلاماتوری دراگز هست که به اسم NSAIDs معروفن، میتونه مؤثر باشه، آنتی دیپرسانت و همچنین داروهای مربوط به دیابت و کلسیم و غیره. خب پس همونجوری که دیدید علائم و دلایل خیلی زیادی برای تورم پاها داریم. برای اینکه بهترین روش شما بتونید بلد باشین و مدیریت بکنید، بنده توصیه میکنم در صورت مشاهده تورم اگه احیانا آسیبی، افتادگی، ناراحتی داشتید که خب داستانش فرق میکنه، ولی اگه برای افراد مسن در طی چندین ساعت تا چندین روز و بعضی وقتا هفته ها تورم پاهای شما طول کشید، حتما به پزشک خودتون مراجعه بکنید و اون تصمیم میگیره که چه دارویی بهتون داده بشه و یا اگه لازم شد آزمایشات مختلف بعدی و ارجاع دادن شما به سایر متخصصین و اونها توصیه میکنن. ولی برای خودتون در منزل یه سری نکات ساده‌ای هست که باید حتما اجرا بکنید، مخصوصا برای آسیب‌های مثل افتادن، پیش خوردن پا و غیره و یا سایر تورم‌ها هم اینها را، نکاتی را که میگم میتونید به راحتی انجام بدین، هیچ ضرری اینها ندارن. و برعکس در تمام این شرایطی که اشاره شد و دلایل تورم، این نکات میتونن خیلی مفید باشن. پس در کنار این که به دکترتون مراجعه میکنید، این نکات هم حتما انجام بدین و در خیلی از مواقع بعد از چند روز شما شاهد کاهش تورم میشید. تا از دلایل تورم پاهاتون مطمئن نیستین، ندین کسی رو پاهاتون ماساژی چیزی انجام بده.
اگه دلیلش مشخص شد بعد میتونید که آیا انجام بدین یا نه. و مسئله بعدی هم مسئله ورزش و مدیریت فعالیت فیزیکی و ورزشی است که الان براتون نشون میدم. خب برای تمرین هایی که مؤثرن و بنده همونجوری که گفتم تو صدها بیمار دیدم و واقعا آدم لذت میبره نتایج اینجوری میبینه، یکی از اینا تمرین های موبیلایزینگ یا نرمشی های خیلی ساده هستن که به خاطر عدم حرکت کافی در این قسمت های پا تورم ایجاد میشه. به همین سادگی پا رو بیار بالا، نه بذار زمین، خمو کن، راست کن. این حرکت باعث میشه مفصل شما حرکت کنه، اون مایعی که داخل مفصل هست فعالیت میشه، باعث منقبض منبسط شدن این مایچه ها میشه و افزایش حرکت اون تورم رو میاره پایین. یکی بعدی میبری بیرون و داخل. آفرین، خیلی راحت میبرین داخل و بیرون. هر کدوم از اینا رو 5-6 دفعه در روز تکرار میکنیم. ببینید دوستان، برای تمرین دیگه من میگفتم 1 دفعه در روز کافیه، ولی برای این اگه ورم دارین در پاهاتون 5-6 دفعه در روز میرین این تمرین رو انجام میدین. یکی بعدی که تمرین خیلی خوبیه، این پا رو میاریم بالا و میبریم پایین حدود 2 تا 5 تا. برای افراد مسن، چون میبینید دوستان این ورم ها و اودمان بیشتر در افراد مسن پیش میاد. برای افرادی که آسیب دارن، برفرض انکل اسپرین یا زانو پیچش خورده، میتونید به برنامه مربوطه ما مراجعه بکنید و افراد مسن بیشتر از 5-6 تا اینو انجام بدن، شاید آسیب به جای دیگه وارد بشه. پس 5 تا انجام بدین، اگه در نداشتین بکنین 8 تا، اگه هم در نداشتین بازم همون 2 تا 8 تا برفرض انجام بدین کافیه. باز اصل 1 بار انجام بدین. و یکی بعدی زانوتون رو خم میکنید، صاف میکنید. این همه باعث میشه که تمام بافتا حرکت بکنن و تمرینی که خیلی خوبه در این حالت نگه میدارین. حالا مچ پاتو بالا و پایین میکنید، اونتا بیشتر از 10 ثانیه یا 10 دفعه انجام ندین، برای پاهاتون میتونه فشار زیاد بیاره. یکی بعدی دوچرخه میزنید با پاهاتون، یه 20 دفعه 30 دفعه، باعث میشه تمام فعالیت های مایچه های پاهاتون فعال بشن و فعالیت داشته باشن که خیلی تمرین خوبیه. و اینها رو که انجام دادین، بعد شروع میکنیم به پیاده روی دوستان. حتی اگه نمیتونیم پیاده هم بریم، پاشین سر پا، مثل من که الان سر پا وایسادم، وزن رو میندازین روی چپ، روی راست. همونجوری که گفتم وزن رو میندازین روی پای چپ، پای راست. این خودش باعث فعالیت پاها میشه و ورم رو میاره پایین. یکی بعدی، اگه مسن هستین دستتون میگیریم به یک جایی. من حالا دست مونیکا رو میگیرم، فرض کنین یه جایی گرفتیم، بعد روی پاشنه ها رو میاریم بالا و میریم پایین. 2 تا 10 تا اینو انجام بدین. کلا اگه ورم هم ندارین دوستان بینندگان مسن، این تمرین هم رو انجام بدین که ورم نگیرید در آینده یا ورم به سراغ پاهاتون نیاد. خیلی عالی. و همزمان پیاده رویتون رو افزایش بدین دوستان. پیاده روی بهترین درمان برای کاهش ورم هست. اگه اینا رو انجام دادین، پاهاتون تقویت شد، یه چند دفعه هم اسکوات انجام میدین. یه ذره میری پایین، کافی نه. Not that much, Monica, just little bit. Perfect, enough. carry on please. در همین حد بریم پایین. اگه هم مشکلی داشتین، دستتون میگیریم به یک دیواری، کمدی، جایی مطمئن باشین که نیفتین. کسانی که این تمرین انجام ندادن، اولش حتما دستشون رو به یک جای بگیرن که تعادلشون از دست ندن. حتی برای پاشنه بالا آوردن هم تعادل باید حفظ بشه. خب این تمرین تقویتی کافیه برای ورم در اون 2-3 هفته اول. یادتون باشه بیشتر فشار بیارینم بدتر میکنه. اینه که همزمان نفس عمیق بکشید. همیشه موقع تمرین، مخصوصا برای ورم، خود نفس عمیق کشیدن یک سیستم دیگه در بدن هست که فعال میشه و باعث کمک میکنه به کاهش ورم. خب یکی بعدی چند تا کششی انجام میدیم. مونی که اینجا بشین لطفاً. خب این پاتو میندازین رو پای دیگه، اینجا میذارید. حالا یکی از مایچه هایی که باید کش بیاره این مایچه است. این دست رو میذارین روی زانو، با دست دیگه این ساق و پنجه های پاتون رو میگیرید و ساق پاتون رو کش میارین محکم، میرین تا به اون طرف. خوب
30 ثانیه نگه میدارین و 3 دفعه تکرار میکنید. یکی بعدی همزمانی که به این ور میکشید، مونیکا let me please، همزمانی که به این ور میکشید یکم بالا هم بکشید. در واقع اولی اینجوری بود، دومی به پایین و یکم بالا. مونیکا نشون بده بالا. آفرین. که این قسمت بیرونی مچ پاتون رو کش میاره. عالی. تمرین بعدی رو در حالت نشسته مچ پاتون رو خم بکنید به این ور. آفرین. نه just this way. نگه میدارید اونجا و حالا میرین تاچ توز میکنید. آفرین. این باعث کشش مایچه های پشت پا و یکم هم تاندون آکیلیس میشه که خیلی تمرین خوبیه. تمرین بعدی که خیلی مفیده برای ورم پا، یه حوله اینجوری تا میکنید. حالا با این دست بگیر مونیکا، اینم با این دست بگیر. اینو میذارید روی پنجه پاهاتون. آفرین. و حالا پا رو میاریم بالا و میکشیم به پایین تا جایی که میتونید. حالا حدود 30 ثانیه نگه میدارید، باز میرید پایین و میکشید دوباره تا بالا. قشنگ میکشین تا قدرت دارین. برای کششی ها دوستان نگران نباشید، یکم بیشتر بکش، بیشتر. آفرین. نگه میدارید. یکی دیگه که خیلی خوبه، در این حالت هم یکم بکشید، میتونید اینم انجام بدین و ممنون. کافیه مونیکا. thank you. یکی بعدی رو به یک دیواری، باکسی، چیزی تکیه میدین. مونیکا اینو نشون بده و در حالت قدم وای میسین. اینو یکم بذار جلوتر. no the front foot forward. اوکی. خب در این قسمت، در این حالت، این قسمت پیش میاد که خیلی کمک کننده دوستان برای ورم پا. یکی از بافتایی که خیلی مشکل پیدا میکنه تاندون آشیل هست. تاندون آشیل بزرگترین تاندونه در قسمت پا و کل بدنم و اگه حرکت نداشته باشه اون خاصیت ارتجاعیش از دست میده و خود اون باز مشکلات ورم رو بیشتر میکنه. و عالی. 30 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنیم برای هر دو تا پا. و یکی بعدی هم در کنار پله انجام میدیم. تمرین بعدی در لبه پله وای میسین، دستتون میگیریم به پله، حتما بدون دست انجام ندین. بعد پاشنه هاتون رو بذاریم بره پایین. قشنگ ریلکس میکنید. اینجا اینو کش میاره، اینم کش میاره و 30 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید. بعد این پا رو ریلکس میکنید. no just relax this foot please. روی یک پا انجام میدین. open your feet slightly مونیکا that you can show properly. آفرین. و 30 ثانیه 3 دفعه تکرار کنید. حالا پا رو عوض کن. swap the feet please. آفرین. اون پا رو ریلکس میکنین، دستاتون هنوز گرفته و اینو انجام میدین و عالی. اینو هر جا پله دیدین افراد مسن اینو انجام بدن لطفا. این خیلی تمرین مهمیه دوستان، باعث میشه که تمام آکیلیس با یک موقعیت خیلی عالی کش بیاد. این هم از روش و متد مدیریت ورم پا. و اگه نکته سوالی دارین یا به بنده و برنامه پیام بدین و یا به همکاران پزشک و فیزیوتراپیست مراجعه بکنید. این تمرین رو جدی بگیرید و مطمئناً با پیاده‌روی کافی و این تمرین ها اکثر ورم هاتون یا مدیریت میشه یا بسیار کاهش پیدا میکنه. در آخر برنامه از همه شما عزیزان متشکرم و با تشکر از خانم مونیکا و آرزوی موفقیت شما در کارزار 10,000 قدم در روز. تا برنامه بعد و هفته بعد، شب و روز خوش. خدا نگهدار.